سلام، من شهریار هستم. اینجا پارسی تیوی با یه برنامه دیگه اومدیم خدمتتون. این دفعه در مورد نیما یوشیج، شاعر پرآوازه معاصر ایران. پس با ما همراه باشید. قبل از شروع یادتون نره پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله از ویدیوهای جدید ما هم مطلع بشید. همچنین با لایکتون از فعالیت‌ها و کارامون حمایت بکنید. علی اسفندیاری، تخلص نیما یوشیج، لقب پدر شعر نو. تاریخ تولد 21 آبان 1276. تاریخ درگذشت 13 دی 1338. 21 آبان زاد روز علی اسفندیاری، مشهور به نیما یوشیج، شاعر و بنیانگذار شعر نوئه که انقلاب بزرگی در فضای راکد شعر و شاعری ایران ایجاد کرد. نیما با به چالش کشیدن اساس و پایه شعر کهن فارسی، اشعاری سرود و نام اشعار خود رو شعر نو نهاد. به همین دلیل او را پدر شعر نو می نامند. به مناسبت زادروز نیما یوشیج، در این ویدیو با زندگی نامه و بیوگرافی این شاعر معاصر ایرانی آشنا می شید. نیما یوشیج در 21 آبان سال 1276 مصادف با 11 نوامبر 1897 در منطقه‌ای به نام یوش که در نزدیکی کوه البرز از توابع شهر نور مازندران متولد شد. پدر او ابراهیم خان اعظم السلطنه بود که شغل او گله‌داری و کشاورزی بود. اولین معلم نیما پدرش بود که از او اسب سواری، تیراندازی و روش زندگی روستایی را آموخت. نیما خواندن و نوشتن را در روستای خود در نزد آخوند روستا یاد گرفت. اما او از معلم خود به دلیل آزار و اذیت‌های او راضی نبود. او در 11 سالگی همراه خانواده به تهران نقل مکان کرد و در دبستان حیات جاوید به تحصیل پرداخت. اما بعد از مدتی به مدرسه سن لویی رفت و در آنجا مورد تربیت و تشویق معلم خود نظام وفا قرار گرفت. نظام وفا نیما را به سرودن شعر ترغیب کرد. نیما شعر بلند افسانه که سنگ‌های بنای شعر نو در زبان فارسی است را به معلم خود نظام وفا تقدیم کرده. نیما در 23 سالگی نخستین شعرش را که همان مثنوی بلند قصه رنگ پریده است را می‌نویسه. در سال 1300 او اسم خود را عوض می‌کنه و نام نیما را به معنی کمان بزرگ انتخاب می‌کنه و پس از سرودن افسانه در دی ماه 1301 شعرهایش را با نام نیما امضا میکنه. نیما یوشیج در 22 سالگی و در سال 1298 به استخدام وزارت مالیه در میاد و دو سال بعد با گرایش به مبارزه مسلحانه علیه حکومت قاجار و اقدام به تهیه اسلحه به نهضت مبارزان جنگلی میپیونده و به میرزا کوچک خان جنگلی ملحق میشه و با او به جنگ میره، اما بعدن منصرف میشه. او از نظر سیاسی طرز فکری چپگرایانه داشت و با نشریه ایران سرخ، یکی از نشریه های حزب کمونیست ایران، همکاری قلمی داشت. نیما در سال 1317 عضو هیئت تحریریه مجله موسیقی شد و به فعالیت های مطبوعاتی در کنار افراد شاخصی مانند محمد ضیاء هشت‌رودی، عبدالحسین نوشین و صادق هدایت پرداخت و دو شعر غراب و ققنوس و مقاله بلند ارزش احساسات در زندگی هنرپیشگان را به چاپ رسوند. با چاپ شدن اشعار نیما، برخی از شاعران سبک کهن شعر فارسی مانند ملک الشعرای بهار و مهدی حمیدی او را مورد انتقاد قرار دادند و حتی برخی از شاعران سنتی به مسخره کردن و آزار او پرداختند. نیما در اوایل جوانی عاشق دختری شد که با او اختلاف مذهبی داشت و عشق و عاشقی او منجر به ازدواج نشد. او بعد از گذشت مدت زمان دیگری عاشق یک دختر روستایی به نام صفورا شد که قبول نکرد به شهر نقل مکان بکنه. بنابراین این عشق نیز به شکست مبدل شد. نیما یوشیج در ششم اردیبهشت ماه سال 1305 برای رهایی از افکار پریشان خود با عالیه جهانگیری، دختر میرزا اسماعیل شیرازی و خواهرزاده جهانگیرخان سور اسرافیل ازدواج کرد. یک ماه پس از ازدواجش پدرش ابراهیم نوری فوت کرد و او عملا خانه نشین شد و به سرودن شعر در تنهایی پرداخت. همسر نیما مدیر مدرسه بود که در سال 1307 محل کارش به شهر بابل منتقل شد. نیما همراه او به بابل رفت و پس از یک سال به شهر رشت نقل مکان کردند. عالیه همسر نیما با آنکه اهل ذوق و سواد بود، از اینکه شوهرش کاری نمی‌کرد و نه مقام و منصبی داشت و نه حقوق قابلی، بسیار دلخور بود و او را تحقیر می‌کرد.
پس از گذشت 16 سال از این زندگی مشترک، نیما و آلیه در سال 1321 صاحب پسری شدند و نام او را شراگیم نهادند. پسر نیما همکنون در آمریکا اقامت دارد. نیما یوشیچ به دلیل سرمای شدید روستای یوش به بیماری زاتوریه مبتلا شد و برای درمان به تهران رفت، اما معالجات تأثیری نداشت و بهبودی حاصل نشد. سرانجام او در 13 دی ماه 1338 از دنیا رفت و در امامزاده عبدالله تهران به خاک سپرده شد. او وصیت کرده بود که بعد از مرگش پیکرش به خانه‌اش در یوش منتقل شود. در سال 1372 پیکر او در حیاط خانه و در کنار آرامگاه خواهرش بهجت الزمان اسفندیاری و سیروس تاهباز نویسنده و مترجم ایرانی آرام گرفت. خانه نیما در یوش بنای قدیمی است که قدمت آن به زمان قاجار برمی‌گردد. این بنا به عنوان اثر ملی از طرف سازمان میراث فرهنگی ثبت شده و از آن محافظت می‌شود و بازدید آن برای عموم مردم آزاد است. اما نیما توانست شعر کهن فارسی رو که در شمار پیشروترین شعرهای جهان بود، اما در چند قرن اخیر کارش به دنبال روی و تکرار رسیده بود، رو با شعر جهان پیوند بزنه. او از نظر زبانشناسی با بهره برداری از زبان رایج و جاری فارسی رو گسترش داد. جملات و اصطلاحات متداول فارسی و صنایع ادبی بدیهی و تکراری رو کنار نهاد تا از فرسودگی بیشتر زبان پیشگیری کنه. اون نابترین معنی رو به کلمات بدوی بخشید و همچون ورلن تخیل و خیال پردازی رو در شعر به اوج رسوند. نیما بر وزن شعر نیز بسیار تأکید داشت و وزن رو پوششی مناسب برای مفهومات و احساسات شاعر میدونست. نخستین اثر منظوم نیمایی منظومه قصه رنگ پریده است که در قالب مثنوی سروده شده. سپس نیما افسانه را سرود که در آن روحی رمانتیک حاکمه. انتشار افسانه دنیای ادبیات آن زمان را برآشفت. از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید، لطفاً نظرات خودتون رو پایین همین ویدیو ما به اشتراک بگذارید تا ما اونا رو تو ویدیوهای بعد ترتیب اثر قرار بدیم. تا ویدیوهای بعدی، خدایا رو نگهدار شما.